امیزون رو باز میکنی و در بخش پیج امیزون بیست سلرز را انتخاب میکنی، کلیک میکنی. اگر جدیداً وارد تجارت های آنلاین امیزون شدی و یا دیگر پلتفرم ها، اگر این کارا را تا هنوز نکردی، پس برو به ویدیوهایی که در لینک همین ویدیو بر شما در دیسکریپشن لینکایش گذاشتیم. هاوس اند کیچن بود سیست. و بعد از او که اومدیم فرض مثال هاوسهولد کلینینگ اند تولز اند ویکیومز، بعد از اینکه این ویدیو را ببینید جنس انتخاب میکنید و شما را به هدفتان میرسانه. ببینید اینجا از شما هم پروداکت سیفتی ایمیج از پروداکتی که شما به فروش میرسانید میخواهد و این را باید داشته باشید. اینجا همه معلومات و تعدادشان را نیست. پس سلام و درود بر شما بیننده عزیز محترم امینفا اسکیلز. اگر جدیداً وارد تجارت های آنلاین امیزون شدی و یا دیگر پلتفرم ها، بعد از اینکه خودت در امیزون از سیلر راجستر شدی و اکانت حساب باز کردی وریفای شد و قبل از او LLC گرفتی، اگر این کارا را تا هنوز نکردی، پس برو به ویدیوهایی که در لینک همین ویدیو بر شما در دیسکریپشن لینکایش گذاشتیم تماشا کنید تا بتونید LLC را خودتون دریافت کنید، یعنی بگیرید فایل کنید و همچنان خودتون بتونید توسط ویدیوهای آموزشی ما خودتون از سیلر در امیزون حساب باز کنید. نیازی ندارید به کسی پول بدهید، اما این ویدیو را نیز از دست ندهید. موضوعی هست که با این ویدیو خودت میتونی از یک مبلغ بسیار بزرگ صرفه‌جویی کنی و به شکل رایگان در اینجا تو خودت جنس پرفروش را پیدا کنی و به فروش برسانی. پس بیا نورمال پیج امیزون را باز میکنی و در بخش پیج امیزون بیست سلرز را انتخاب میکنی، کلیک میکنی. یعنی منوهای مختلف دیگر هم هستن، ما شما بیست سلرز یعنی اجناس پرفروش را در این ویدیو شما پیدا میکنید. هر کاتگوری که شما انتخاب میکنید، بعد از اینکه بیست سلر را کلیک کردین بر شما کاتگوری باز میشه و در این کاتگوری ها شما میتونید که انتخاب کنید کدام کاتگوری را شما انتخاب میکنید و در همان کاتگوری شما میتونید که جنس را در آینده بخواهید به فروش برسانید. درست است؟ فرض مثال هر کد جنسی که در اینجا باشه، یعنی کاتگوری انتخاب میکنید. فرض مثال بیشتر اجناس پرفروش چیزی هست که روزمره استفاده میشه، یعنی هر بار استفاده میشه و استهلاک میشه و دیگر دوباره خریده میشه. فرض مثال در بخش کاتگوری که ما انتخاب کردیم هاوس اند کیچن بود سیست. و بعد از او که اومدیم فرض مثال هاوسهولد کلینینگ اند تولز اند ویکیومز، بعد از اینکه این را انتخاب کردیم بر شما معلوم میشه که در اینجا شما ببینید لیست دیگری براتون باز میشه. این اجناس کلینینگ است، یعنی این چیزا روزمره استفاده میشه و سو میفته. پس بهتر است از چیزایی که روزمره استفاده میشه شما بیشتر انتخاب کنین و دوم از این چیزا اکسپایر نمیشه. بیشتر اجناس از این فرض مثالی اجناس اکسپایر نمیشه، این خراب میشه زود و پس دیگه خریده میشه. درست است؟ مانند این جنس سایکو این حتما هفته یک باری جنس میشه. پس بین بهترین جنس همی از خوب است آمد. بالای از این صحبت میکنیم. ببینید دوستو، قبل از اینکه بالای از این ما صحبت بکنیم و وارد هزی جنس شویم معلومات بیشتر پیدا کنید، پس امینفا اسکیلز رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتر ما نیز بر شما برسه. ببینید بالای از این کلیک میکنید. وقتی که بالای از این کلیک کردید تمام تفصیل از این جنس بر شما باز میشه و بر شما خوبی به این است که ایدیو پیدا میکنید که وقت لیستینگ بر شما سهولت پیدا میشه و بعضی چیزا را آماده شما میآموزید و میبینید از دیگران. پس این همه ببینید این ویدیو را ببینید جنس انتخاب میکنید و شما را به هدفتان میرسانه. ببینید این جنس در یک ماه قبل تقریبا بیشتر از 6000 دانه به فروش رسیده. در حال حاضر 41% تخفیف داده. قیمت اصلی از این تقریبا 8.5 یوروست یا دلار و فعلا 41% تخفیف داد 4.99. صحیح است؟ پس امیزون هم ایران چوایس داده، یعنی انتخاب امیزون هم است و امیزون برات میگه که ایران ما هم برایت به فروش میرسان، یعنی انتخاب کرده برات. سه نوع از این جنس وجود داره، انواعشون بر شما پیدا میشه و همه چیزا. درست است؟
و باید داشته باشید که مهمترین بخشی است که میدانید که چند نفر ایره به فروش میرسانه. معلومات دیگر شما اینجا میتونید ببینید، ایتم دیسکریپشن، همه چیز شما میتونید اینجا ببینید. اما چطور میتونید پیدا کنید که این جنس چند نفر به فروش میرسه؟ اینجا ببینید 1000 قسم 100 قسم بر شما میه در پیش رویتون میه سیست. اما میگذاریم از همه چیز، وقت ویدیو رس بالایش طولانی نمیسازیم. پایین وقت اومد اینجا images and contacts the safety and product resource، بالای ازی کلیک میکنین. وقتی بالای ازی کلیک کردین بر شما یک پیج دیگه در دست راست باز میشه. وقتی که پیج باز کردین یک آیدی دیگه براتون پیدا میشه. وقتی که شما لیستینگ میکنین از شما هم پروداکت سیفتی ایمیج از پروداکتی که شما به فروش میرسانید میخواهد و این رو باید داشته باشید. مانیفکتچر انفورمیشن هم از پیشتون میخواهد. از کسی که فرمایش میتین و او براتون سپلای میکنه، معلومات سپلایر یا مانیفکتچرر الزامی است که در وقت لیستینگ قبل از اینکه اکتیو شو از شما امیزون میخواهد و با این رو باید با خود داشته باشید. درست است؟ بعد از این responsible persons یعنی چند نفر یا یک نفر یا 10 نفر این جنس به فروش میرسانه. بالای responsible person کلیک میکنین، ببینید چند بیننده عزیز. بعد از این که شما به این صفحه وارد شدین باید دیدین که در ریسپانسیبل پرسن چقدر فروشنده در اینجا است. یگانه چیزی که باید شما رقابت کننده‌ای که با شما در مقابل شما می باشد در جنسی که شما انتخاب میکنید او را بشناسید. تعدادشان و از کدام مارکت ها هستند، در کجا و چطور. شما میبینید اینجا همه معلومات و تعدادشان را نیست. پس این بر شما باید در انتخاب جنس کمک کند که چطور باید شما بدانید که طرف مقابل شما و رقابت کننده شما کیها هستند، چند نفر هستند و خودت که جدیدن هستی باید چطور استراتژی و پالیسی را انتخاب کنی که با اینها خودت مقابله کنی تا جنست یکی از اجناسی که پرفروش باشه او را نیز خودت فروشات عالی داشته باشی. پس این بود ویدیوی کوتاه امروزی ما که برای شما آماده کردیم و اگر این ویدیو برایتان مفید بود با دوستانتان نیز شریک کنید و نظرتان و لایکتان را فراموش نکنید. ما منتظر نظریات شما هستیم و همچنان کسانی که جدید هستند برای ما کامنت بگذارند تا در چینل و یا گروپ تلگرام ما وصل شوند تا در بعض موارد ما در چینل تلگرام خود به شکل لایف صحبت میکنیم و با هم یکدیگر نظر میدهیم و حتی به این میرسیم که ما با یکدیگر چطور بزنس و بزنس همکاری داشته باشیم.